شما مبارک. دست شما درد نکنه. مرسی. خب سال خوبی رو براتون آرزو دارم. خیلی انشالله که ممنون. سال خوبی داشته همچنین باشید برای شما. و هم با مرسی. سلامتی، خیلی تندرستی، ممنون. دل مرسی. خوش. سلامت باشید. انشالله که برای همه بستگان عزیزان سال انشالله. خوب و خوشی رو داشته باشه.
مایش خیلی نست شد. داغ نباش بسوزه. بفرم.